سلام دوستای عزیزم، ما امروز اومدیم به بازار تهران، منطقه 12، خیابون 15 خرداد و میخوایم وارد یک رستوران قدیمی و معروف تهران به نام مسلم بشیم و اینجا رو از نزدیک ببینیم. رستوران مسلم یه رستوران خیلی معروف تهرانه که از ظهر جلوی اون صف میکشن برای غذا خوردن. فقط یه شعبه داره و اونم همین رستورانه. اگه میبینید الان صفی جلوش نبود به خاطر اینه که ساعت 5:30 بعد از ظهره. شما اینجا اول یه سینی میتونید بگیرین و میتونید حالا اگه بخواین ماست و خیار، ترشی، سالاد، زیتون، دوغ و نوشابه بردارین و بعداً برین و غذای خودتون رو سفارش بدین. همونطور که میبینید سالن رستوران طراحی خیلی ساده‌ای داره و هنوز هم شکل سنتی خودش رو حفظ کرده. شما تو این رستوران فقط میتونید غذاهای اصیل ایرانی رو ببینید، از انواع کباب گرفته تا چلوها و تحچینش که خیلی خوشمزه است و با روغن محلی درست میشه و بهتون پیشنهاد میکنم یک بار تجربهش کنید. این رستوران تا ساعت 6 بعد از ظهر بازه و فقط کافیه که شما خودتون رو به خیابون 15 خرداد یا همون بازار برسونید که میتونید از مترو تهران، متروی ایستگاه 15 خرداد استفاده کنید یا با تاکسی بیاین. و این هم منوی رستوران که میبینید تحچین 98 تومن، زرش پلو با مرغ 92 تومن، تحچین با گوشت 228، کوبیده 99، کباب برگ 178 و جوجه کباب هم 130. یکی از مزیت‌های این رستوران اینه که اگه کنار پنجره بشینید میتونید بازار تهران رو ببینید، میتونید رفت آمد مردم رو ببینید و این خودش میتونه در کنار غذا خوردن خیلی لذت بخش باشه. و این هم غذای ما که یه دونه کباب کوبیده ویژه است و این هم تحچین ویژه مرغ که با توجه به قیمتش خیلی حجم بالایی داره و خیلی هم خوشمزه است. و اینکه حالا ما بعد ویدیو نصف این غذا رو با توجه به اینکه خیلی گشنه بودیم با خودمون بردیم. خیلی ممنون که همیشه حمایت میکنید. این حمایت های شما خیلی واسه ما دلگرم کننده است. ممنون میشم اگه هنوز کانال رو سابسکرایب نکردین عضو کانال ما بشین و این ویدیو رو هم لایک کنید. خیلی خیلی ممنونم.